صبح روز 17 آذر 1403 دمشق پایتخت سوریه غرق در هیاهو و شور انقلابی بود. صدای تیراندازی و شعارهای مردم در خیابانها میپیچید. هزاران نفر از مردم با خودرو و پیاده در خیابانها جمع شده بودند و برای آزادی شعار میدادند. در میدانهای اصلی شهر جمعیت روی تانک ها بالا می رفتند و پرچم انقلاب را به اهتزاز در می آوردند. شب قبل هواپیمایی نظامی از نوع ایل 76 از فرودگاه بین المللی دمشق برخاسته و پس از پروازی کوتاه بر فراز هومس از صفحه رادارها محو شده بود. حالا با روشن شدن هوا در خیابانهای دمشق نیروهای گارد ریاست جمهوری بی هدف پراکنده می شدند. پس از 11 روز نبرد سرنوشت ساز که طی آن شهرهای کلیدی سوریه یکی پس از دیگری سقوط کردند، اینک پایتخت نیز در آستانه تغییری تاریخی قرار داشت. تصاویر ماهواره‌ای نشان می‌داد نیروهای مخالف از چند جهت به دمشق نزدیک شدند. با طلوع خورشید نیروهای هیئت تحریر الشام و دیگر گروه‌های مخالف از چند محور وارد پایتخت شده بودند. صحنه‌های غیرمنتظره‌ای در جریان بود. عناصر گارد ریاست جمهوری که زمانی نماد اقتدار حکومت اسد بودند، حالا سلاح‌هایشان را زمین می‌گذاشتند و تسلیم می‌شدند. در مسجد اموی، یکی از نمادهای تاریخی دمشق، 10 نفر جمع شده و برخی نماز شکر به جا می‌آوردند. صدای تکبیر با بوق ممتد خودروها با شعارهای مردم در هم می‌آمیخت. جوانان با موبایل‌هایشان این لحظات تاریخی را ثبت کرده و مستقیم در شبکه‌های اجتماعی پخش می‌کردند. در خیابان‌های مرکزی شهر مردم به سمت نمادهای حکومت اسد هجوم می‌بردند. مجسمه‌های حافظ اسد که سالها بر فراز میدان‌های شهر سر برافراشته بودند، یکی پس از دیگری سرنگون می‌شدند. تصاویر بشار اسد از دیوارها کنده می‌شد، برخی گریه می‌کردند، برخی می‌خندیدند و عده‌ای هنوز باور نمی‌کردند که عصر اسد به پایان رسیده است. محمد غازی الجلالی، نخست وزیر سوریه، در پیامی تلویزیونی اعلام کرد کابینه او آماده تحویل مسالمت‌آمیز قدرت است. او که در مجلس وزرا حضور داشت گفت این کشور می‌تواند روابط خوبی با همسایگان و جهان داشته باشد، اما این موضوع به هر رهبری که مردم سوریه انتخاب می‌کنند بستگی دارد. در همان ساعت درهای زندان دمشق گشوده شد و هزاران زندانی سیاسی آزاد شدند. صحنه‌ای نمادین که پایان عصری و آغاز دوره‌ای جدید را نوید می‌داد. اما چگونه کار به اینجا رسید؟ چطور حکومتی که جنگ داخلی خونین 11 ساله را پشت سر گذاشته بود در عرض 11 روز فرو پاشید؟ و مهمتر از همه، چگونه آن پسر خجالتی که رویای چشم پزشکی در سر داشت به یکی از بحث برانگیزترین رهبران خاورمیانه تبدیل شد؟ این دومین قسمت از داستان زندگی بشار اسد است و ما در این ویدیو داستان سقوط او را برایتان روایت می‌کنیم. لینک اولین قسمت از داستان زندگی اسد در توضیحات این ویدیو و در بالای همین صفحه آمده است. با ما تا انتهای این ویدیو همراه باشید و اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. داستان بشار اسد روایتی است از پیچ و خم‌های سرنوشت، تصمیمات سرنوشت ساز و نقش تحولات منطقه‌ای در تعیین مسیر تاریخ. او که زمانی امید اصلاحات در سوریه محسوب میشد، به زودی خود را در مرکز یکی از خونین‌ترین درگیری‌های قرن 21 یافت. جنگی که صدها هزار کشته و میلیون‌ها آواره بر جای گذاشت و در نهایت به سقوط دراماتیک او انجامید. 11 روز پیش از سقوط دمشق، در حالی که توجه جهان به آتش‌بس در مرز لبنان و اسرائیل معطوف بود، ائتلافی از گروه‌های مخالف به رهبری هیئت تحریر الشام عملیاتی را با نام ردع العدوان، بازدارندگی تجاوز، آغاز کردند. حمله از حومه حلب شروع شد و با سرعتی باور نکردنی گسترش یافت. در مدت کوتاهی حلب دومین شهر بزرگ سوریه سقوط کرد.
به دنبال آن حما و هومس نیز یکی پس از دیگری از کنترل دولت مرکزی خارج شدند. سرعت پیشروی مخالفان به حدی بود که بسیاری از تحلیلگران را شگفت زده کرد. اما این سقوط سریع دلایل خود را داشت. جنگ غزه متحدان منطقه اسد را تضعیف کرده بود. روسیه درگیر جنگ در اوکراین بود و نمیتوانست مانند گذشته از دمشق حمایت کند. گزارش‌ها حاکی از آن بود که بسیاری از نیروهای نظامی سوریه از جنگیدن خودداری کرده و مواضع خود را ترک می‌کردند. در چنین شرایطی بود که اسد، مردی که زمانی گفته بود من هرگز سوریه را ترک نخواهم کرد، در تاریکی شب از دمشق گریخت. پایانی غم‌انگیز برای مردی که روزگاری با وعده اصلاحات و مدرنیزاسیون امید تغییر را در دلهای مردم سوریه زنده کرده بود. اما برای درک کامل این داستان باید به گذشته بازگردیم، به روزهایی که خاندان اسد از یک خانواده روستایی علوی به قدرتمندترین خانواده سوریه تبدیل شدند. باید داستان را از آنجا آغاز کنیم که حافظ اسد، پدر بشار، مسیر تاریخ سوریه را تغییر داد. داستان خاندان اسد از روستای قرداهه در استان لاذقیه آغاز می شود. روستایی کوچک در منطقه کوهستانی که اکثر ساکنانش را علوی‌ها تشکیل می‌دادند. جامعه علوی در آن زمان یکی از محروم‌ترین اقشار سوریه به شمار می‌رفت. آنها که حدود 12% جمعیت سوریه را تشکیل می‌دادند، اغلب در روستاهای فقیر زندگی می‌کردند و در طول تاریخ مورد تبعیض و آزار قرار گرفته بودند. حافظ اسد در سال 1930 در همین روستا به دنیا آمد. پدرش علی سلیمان کشاورزی فقیر بود که بعدها نام خانوادگی اسد به معنای شیر را برای خود برگزید. فقر اقتصادی علوی‌ها باعث شد بسیاری از جوانان این جامعه به ارتش رو بیاورند، چرا که ارتش یکی از معدود راه‌های ارتقای اجتماعی برای اقلیت‌ها محسوب می‌شد. حافظ اسد نیز همین مسیر را برگزید. او در جوانی به آکادمی نظامی هومس پیوست و سپس برای آموزش خلبانی به مصر اعزام شد. این دوره با تحولات مهمی در منطقه همزمان بود. ناصر در مصر به قدرت رسیده بود و موج ناسیونالیسم عربی سراسر خاورمیانه را فرا گرفته بود. حافظ در این دوران به حزب بعث پیوست، حزبی با ایدئولوژی سوسیالیستی و پان عربیستی که در سوریه و عراق در حال رشد بود. او به سرعت در رده‌های حزبی و نظامی پیشرفت کرد. در سال 1963 حزب بعث با کودتایی به قدرت رسید و حافظ اسد که نقش مهمی در این کودتا داشت به وزارت دفاع رسید. اما او به این سطح از قدرت راضی نبود. در 13 نوامبر 1970 با یک کودتای بدون خونریزی او قدرت را در سوریه به دست گرفت. حافظ اسد پس از به دست گرفتن قدرت به سرعت شروع به تحکیم موقعیت خود کرد. او سیستمی ایجاد کرد که بر پایه وفاداری شخصی، قدرت نظامی و کنترل شدید جامعه استوار بود. مناصب کلیدی نظامی و امنیتی به افراد مورد اعتماد عمدتاً از جامعه علوی سپرده شد. در این حال او سعی کرد با جذب نخبگان سنی در بخش‌های اقتصادی و تجاری پایگاه قدرت خود را گسترش دهد. در چنین فضایی بود که بشار اسد در سال 1965 به دنیا آمد. او سومین فرزند از 5 فرزند حافظ اسد و همسرش انیسه مخلوف بود. انیسه که از خانواده‌ای ثروتمند و با نفوذ می آمد، نقش مهمی در شکلگیری شخصیت فرزندانش داشت. بشار در محیطی کاملاً متفاوت از پدرش رشد کرد. او در کاخ ریاست جمهوری و در رفاه کامل بزرگ شد. در مدرسه عربی فرانسوی الحریه در دمشق تحصیل کرد و از همان کودکی با زبان و فرهنگ غربی آشنا شد. برخلاف برادر بزرگترش باسل که شخصیتی پر جنب و جوش و نظامی داشت، بشار پسری آرام، درونگرا و علاقمند به علم و دانش بود. در این دوران حافظ اسد سوریه را با مشت آهنین اداره می کرد. او در سال 1982 شورش اخوان المسلمین در شهر حما را با خشونت سرکوب کرد. واقعی که به نماد خشونت رژیم اسد تبدیل شد. در این حال او در سیاست خارجی عملگرایی نشان می‌داد.
در دوران جنگ ایران و عراق برخلاف اکثر کشورهای عربی از ایران حمایت کرد و در جنگ خلیج فارس در سال 1991 به ائتلاف تحت رهبری آمریکا پیوست. در چنین فضای پیچیده سیاسی بود که بشار و برادرانش بزرگ شدند. آنها از نزدیک شاهد چگونگی اعمال و حفظ قدرت توسط پدرشان بودند. باسل فرزند ارشد خانواده به عنوان جانشین پدر در نظر گرفته شده و برای این نقش آماده می‌شد. او که به شیر دمشق معروف بود، محبوبیت زیادی در میان مردم و نظامیان داشت. در این میان بشار مسیر متفاوتی را برگزید. او پس از اتمام دبیرستان وارد دانشکده پزشکی دانشگاه دمشق شد. در سال 1988 از این دانشگاه فارغ التحصیل شد و دوره کارآموزی خود را در بیمارستان نظامی تشرین گذراند. در سال 1992 برای تخصص چشم پزشکی به لندن رفت، تصمیمی که مسیر زندگیش را به کلی تغییر داد. این آغاز داستان مردی است که سرنوشت او را از یک چشم پزشک جوان در لندن به رهبر سوریه تبدیل کرد. داستانی که با یک حادثه غیرمنتظره در سال 1994 وارد مرحله جدیدی شد. دوران اقامت بشار اسد در لندن فصلی منحصر به فرد در زندگی او بود. در بیمارستان چشم پزشکی وسترن لندن او نه به عنوان پسر رئیس جمهور سوریه بلکه صرفاً یک پزشک جوان شناخته میشد. همکارانش او را فردی آرام، مؤدب و علاقه‌مند به تکنولوژی توصیف می‌کردند. بشار به موسیقی پاپ غربی، به ویژه فیل کالینز علاقه داشت و زندگی در لندن به او فرصت میداد تا با فرهنگ و ارزش‌های غربی از نزدیک آشنا شود. در همین دوران بود که با اسماء الاخرس آشنا شد، دختری از خانواده سوری که در بریتانیا بزرگ شده و در رشته کامپیوتر تحصیل می‌کرد. اسما که بعدها به همسر بشار تبدیل شد، تحصیل کرده و مدرن بود و در بانک جی پی مورگان کار می‌کرد. آشنایی با او دریچه‌ای جدید به دنیای غرب برای بشار گشود. اما در 21 ژانویه 1994 خبری غیرمنتظره همه چیز را تغییر داد. باسل اسد، وارث مشخص قدرت در سوریه، در یک سانحه رانندگی در نزدیکی فرودگاه دمشق جان خود را از دست داد. او در هوای مه‌آلود و با سرعت زیاد در حال رانندگی به سمت فرودگاه بود که کنترل خود را از دست داد. مرگ باسل نه تنها خانواده اسد بلکه کل سوریه را در شوک فرو برد. در چنین شرایطی بشار به سرعت به سوریه فراخوانده شد. او که تا آن زمان هیچ آمادگی یا تمایلی برای رهبری سیاسی نداشت، ناگهان خود را در مسیر جانشینی پدر یافت. دوره فشرده از آموزش‌های نظامی، سیاسی و دیپلماتیک آغاز شد. بشار وارد آکادمی نظامی هومز شد و به سرعت در رده‌های نظامی ارتقا یافت. او تا سال 1999 به درجه سرهنگی رسیده بود. در این دوره بشار تلاش کرد تا تصویری از خود به عنوان یک اصلاح طلب ارائه دهد. او از ضرورت مدرنیزاسیون و مبارزه با فساد سخن می‌گفت و علاقه زیادی به تکنولوژی و اینترنت نشان می‌داد. این دوره آماده‌سازی 6 ساله با درگذشت حافظ اسد در 10 ژوئن سال 2000 به پایان رسید. تنها 1 ماه پس از مرگ حافظ اسد، بشار در یک همه‌پرسی که بسیاری آن را نمایشی می‌دانستند، به عنوان رئیس جمهور جدید سوریه انتخاب شد. او چند ماه بعد با اسما ازدواج کرد و این زوج جوان و تحصیل کرده امیدهای تازه‌ای را در دل بسیاری از سوری‌ها برانگیختند. آغاز حکومت بشار اسد با وعده‌های اصلاحات همراه بود. او در نخستین سخنرانی خود از شفافیت، دموکراسی، توسعه، نوگرایی، پاسخگویی و تفکر نهادی سخن گفت. در ماه‌های اول نشانه‌هایی از تغییر دیده می‌شد. برخی زندانیان سیاسی آزاد شدند. اجازه انتشار روزنامه‌های خصوصی داده شد و دسترسی به اینترنت گسترش یافت. این دوره که به بهار دمشق معروف شد، با ظهور انجمن‌های سیاسی و درخواست‌ها برای اصلاحات بیشتر همراه بود. بسیاری امیدوار بودند که بشار اسد با توجه به تحصیلات غربی و سن جوانش بتواند سوریه را به سمت دموکراسی هدایت کند. تصویر او و همسرش اسما در مجله ووگ با عنوان گل سرخی در بیابان نماد این امیدها بود. اما این دوره کوتاه مدت بود.
تا اواخر سال 2001 حکومت اسد شروع به سرکوب جنبش‌های نوپای سیاسی کرد. بسیاری از فعالان سیاسی دستگیر شدند و فضای سیاسی دوباره بسته شد. به نظر می رسید بشار اسد علیرغم وعده‌های اولیه‌اش تصمیم گرفته است همان مسیر پدرش را ادامه دهد. در عرصه اقتصادی بشار اسد تلاش کرد تا اقتصاد دولتی سوریه را تا حدی آزاد کند. او اجازه تأسیس بانک‌های خصوصی را داد و برخی از محدودیت‌های تجارت خارجی را کاهش داد. اما این اصلاحات محدود و گزینشی بود. بیشتر منافع این آزادسازی اقتصادی به گروه کوچکی از نخبگان نزدیک به حکومت رسید. نمونه بارز آن رامی مخلوف پسردایی بشار اسد بود که امپراتوری اقتصادی عظیمی ایجاد کرد و به مرد پشت پرده اقتصاد سوریه معروف شد. چالش‌های خارجی نیز یکی پس از دیگری ظاهر شدند. حملات 11 سپتامبر 2001 و متعاقباً جنگ عراق در سال 2003 فشارهای زیادی را بر سوریه وارد کرد. دولت جورج بوش سوریه را در محور شرارت قرار داد و آن را متهم به حمایت از تروریسم کرد. اسد که نگران بود سوریه به هدف بعدی حمله آمریکا تبدیل شود، با جنگ عراق مخالفت کرد. در این دوره اسد به تقویت روابط با ایران و تحکیم اتحاد با حزب الله لبنان پرداخت. اما این سیاست هزینه‌های خود را داشت. در 14 فوریه 2005 رفیق حریری نخست وزیر پیشین لبنان و از مخالفان نفوذ سوریه در انفجاری مهیب در بیروت کشته شد. انگشت اتهام به سوی سوریه نشانه رفت و اعتراضات گسترده‌ای در لبنان شکل گرفت. فشار بین المللی بر سوریه افزایش یافت. شورای امنیت سازمان ملل خواستار خروج نیروهای سوریه از لبنان شد. اسد که میدید توان مقاومت ندارد، پس از 29 سال حضور نظامی در لبنان نیروهایش را خارج کرد. این عقب نشینی ضربه سنگینی به اعتبار او وارد کرد. با این حال بشار اسد نشان داد که در عرصه سیاست خارجی مانند پدرش عملگر است. او توانست با تکیه بر حمایت روسیه و ایران فشارهای غرب را تحمل کند. در عین حال روابط با ترکیه را بهبود بخشید و پیوندهای اقتصادی با کشورهای خلیج فارس را گسترش داد. در داخل کشور نیز اسد سعی می‌کرد توازنی میان گروه‌های مختلف برقرار کند. او همچنان به علوی‌ها در نیروهای امنیتی و نظامی تکیه داشت، اما تلاش می‌کرد تجار سنی را نیز راضی نگه دارد. با این وجود شکاف‌های اجتماعی و اقتصادی عمیق‌تر می‌شد. بیکاری بالا، فساد گسترده و نابرابری اقتصادی نارضایتی‌هایی را در جامعه ایجاد کرده بود. تصویر اسد در این دوره دوگانه بود. در حالی که رسانه‌های غربی او و همسرش را به عنوان زوجی مدرن و اصلاح طلب معرفی می‌کردند، منتقدان می‌گفتند او تنها ظاهری مدرن به یک نظام اقتدارگرا داده است. اسد جوان که زمانی وعده تغییر داده بود، حالا بیشتر شبیه پدرش عمل می‌کرد. در اواخر سال 2010 زمانی که اسما اسد در مصاحبه با مجله ووگ از اداره دموکراتیک خانه‌شان سخن می‌گفت، هیچ کس نمی‌دانست که طوفانی در راه است. در همان روزها محمد بوعزیزی دستفروش تونسی خود را به آتش کشید و جرقه بهار عربی را روشن کرد. موج اعتراضات از تونس آغاز شد، به مصر رسید و رژیم‌های مستقر را یکی پس از دیگری به چالش کشید. بشار اسد که اعتماد به نفس زیادی داشت در مصاحبه‌ای گفت سوریه از این موج در امان خواهد ماند، چرا که با خواسته‌های مردمش همسوست. اما چند هفته بعد اعتراضات به سوریه نیز رسید. در مارس 2011 خبر رسید که در شهر درعا کودکانی به خاطر نوشتن شعارهای ضد حکومتی دستگیر شدند. این خبر خشم عمومی را برانگیخت. تظاهرات مسالمت‌آمیز در درعا آغاز شد و به سرعت به سایر شهرها گسترش یافت. معترضان خواستار اصلاحات دموکراتیک، آزادی بیان و پایان فساد بودند. اسد در این لحظه سرنوشت ساز با انتخابی دشوار روبرو بود. اصلاحات واقعی یا سرکوب. تصمیمی که او گرفت نه تنها سرنوشت خودش بلکه آینده سوریه را برای همیشه تغییر داد.
در پاسخ به اعتراضات، بشار اسد 2 هفته بعد در پارلمان سوریه سخنرانی کرد. او پذیرفت که نیازهای بسیاری از مردم برآورده نشده، اما در عین حال از توطئه‌ای علیه سوریه سخن گفت. این موضع گیری دوگانه نشان می‌داد که او هنوز برای انتخاب مسیر خود تردید دارد. تیراندازی نیروهای امنیتی به معترضان در درعا وضعیت را بحرانی تر کرد. اعتراضات شدت گرفت و معترضان که در ابتدا خواستار اصلاحات بودند، حالا شعار سرنگونی حکومت می‌دادند. حکومت در پاسخ سرکوب را شدت بخشید و عناصر مسلح با حمایت خارجی را مقصر ناآرامی‌ها دانست. در همین دوره بخشی از نیروهای نظامی که حاضر به سرکوب معترضان نبودند، از ارتش جدا شدند و ارتش آزاد سوریه را تشکیل دادند. به این ترتیب اعتراضات مسالمت‌آمیز به درگیری‌های مسلحانه تبدیل شد. با گذشت زمان ترکیب نیروهای مخالف پیچیده‌تر شد. در کنار گروه‌هایی که خواستار دموکراسی بودند، عناصر افراطی و گروه‌های سلفی نیز وارد میدان شدند. درگیری‌ها به سرعت ابعاد منطقه‌ای و بین‌المللی پیدا کرد. ایران، روسیه و حزب الله لبنان به حمایت از اسد برخاستند، در حالی که ترکیه، عربستان و قطر از گروه‌های مخالف حمایت می‌کردند. غرب نیز که در ابتدا از مخالفان میانه‌رو حمایت می‌کرد، با ظهور داعش در صحنه نبرد در موقعیتی پیچیده قرار گرفت. در مقطعی به نظر می رسید که دولت اسد در آستانه سقوط قرار دارد. بسیاری از تحلیلگران پیش بینی می کردند که او نیز مانند قذافی در لیبی سرنگون خواهد شد. اما مداخله مستقیم روسیه در سال 2015 معادله را تغییر داد. حمایت هوایی روسیه و حضور نیروهای نظامی ایران و حزب الله به اسد کمک کرد تا مناطق کلیدی را پس بگیرد. جنگ سوریه به یکی از خونین‌ترین درگیری‌های قرن 21 تبدیل شد. صدها هزار نفر کشته شدند، میلیون‌ها نفر آواره شدند و زیرساخت‌های کشور به شدت آسیب دید. با این حال اسد توانست با تکیه بر حمایت متحدانش در قدرت باقی بماند. او که زمانی امید اصلاحات در سوریه بود، حالا به چهره‌ای بحث برانگیز در صحنه بین‌المللی تبدیل شده بود. جنگ داخلی سوریه چشمانداز نیروهای سیاسی و نظامی این کشور را هم به کلی دگرگون کرد. در طول 14 سال درگیری، گروه‌های مختلفی ظهور کردند و برخی از آنها به بازیگران قدرتمند صحنه سیاسی سوریه تبدیل شدند. در میان مخالفان اسد، هیئت تحریر الشام به رهبری ابو محمد الجولانی به تدریج به قدرتمندترین گروه تبدیل شد. این گروه که زمانی بخشی از القاعده و سپس بخشی از داعش در سوریه بود، در سالهای اخیر تلاش کرد چهره‌ای میانه‌روتر از خود نشان دهد. آنها در استان ادلب نوعی حکومت محلی تشکیل دادند و با اجرای برخی اصلاحات اقتصادی و اجتماعی سعی کردند حمایت مردمی جلب کنند. جبهه آزادسازی ملی دیگر نیروی عمده مخالف اسد بود که در سال 2018 با حمایت ترکیه شکل گرفت. این جبهه ائتلافی از گروه‌های مختلف از جمله بقایای ارتش آزاد سوریه و گروه احرار الشام بود. آنها عمدتاً در مناطق شمالی سوریه، در مناطق تحت نفوذ ترکیه فعالیت می‌کردند و با هیئت تحریر الشام همکاری نزدیکی داشتند. ارتش ملی سوریه نیز که زیر چتر دولت موقت مخالفان فعالیت می‌کرد، متشکل از چند گروه مسلح بود و عمدتاً در مناطق مرزی سوریه و ترکیه حضور داشت. گروه‌هایی مانند جیش العزه و نورالدین الزنکی که زیر مجموعه این ارتش بودند، در عملیات نهایی علیه حکومت اسد نقش مهمی ایفا کردند. در شمال شرقی سوریه، نیروهای دموکراتیک سوریه به رهبری کردها منطقه خودمختاری تشکیل داده بودند. آنها اگرچه در مقاطعی با دولت اسد درگیر بودند، اما عمدتاً تمرکز خود را بر مبارزه با داعش و حفظ مناطق کردنشین گذاشته بودند. این نیروها که از حمایت آمریکا برخوردارند، در جریان سقوط اسد موضع بی‌طرفی اتخاذ کردند. گروه‌های مختلفی که سالها در مناطق مختلف سوریه با یکدیگر و با دولت مرکزی درگیر بودند، سرانجام در پاییز 2024
با درک شرایط جدید منطقه‌ای توانستند نوعی هماهنگی و همکاری ایجاد کنند. عملیات ردع العدوان، بازدارندگی تجاوز که به سقوط حکومت اسد انجامید، نتیجه این همکاری بود. اما آنچه در نهایت به سقوط اسد انجامید ترکیبی از عوامل اقتصادی و سیاسی بود. وضعیت اقتصادی سوریه در سالهای پس از جنگ به شدت وخیم شد. درآمد سرانه کشور به 1/5 سطح پیش از جنگ کاهش یافت. ارزش پول ملی سقوط کرد و تورم از کنترل خارج شد. بسیاری از سوری‌ها از جمله طبقه متوسط که زمانی حامی رژیم بودند در فقر فرو رفتند. گزارش‌ها نشان می‌داد که حتی نیروهای نظامی و امنیتی رژیم نیز با مشکلات معیشتی جدی روبرو بودند. حقوق سربازان و افسران کفاف زندگی را نمی‌داد و این موضوع روحیه آنها را تضعیف کرده بود. در چنین شرایطی اسد تلاش کرد با نزدیک شدن به کشورهای عربی راه نجاتی پیدا کند. بازگشت سوریه به اتحادیه عرب در سال 2023 نشانه‌ای از این چرخش سیاسی بود. اما این رویکرد جدید با انتقادهایی در ایران روبرو شد. برخی مقامات ایرانی معتقد بودند اسد به جای تکیه بر محور مقاومت به دنبال سازش با اعراب است. مسئله اصلاحات نیز همچنان لاینحل باقی مانده بود. اسد در تمام این سالها نتوانست یا نخواست اصلاحات جدی سیاسی و اقتصادی انجام دهد. دلایل این ناکامی پیچیده بود. از یک سو ساختار قدرت در سوریه بر پایه اتحاد نیروهای امنیتی، نخبگان اقتصادی و اقلیت علوی و مهمتر از همه حزب بعث بنا شده بود و هر گونه تغییر در این ساختار می توانست موجودیت رژیم را به خطر بیاندازد. از سوی دیگر تجربه بهار دمشق در اوایل حکومت اسد نشان داده بود که حتی اصلاحات محدود می تواند به سرعت از کنترل خارج شود. به نظر می رسید اسد و حلقه نزدیکانش به این نتیجه رسیده بودند که هر نوع گشایش سیاسی می تواند مقدمه فروپاشی رژیم باشد. دوره 4 ساله آتش‌بس پس از 2019 در ظاهر ثبات را به سوریه بازگرداند. اسد توانست کنترل بخش بزرگی از کشور را به دست گیرد و حتی برخی کشورهای عربی سفارت‌های خود در دمشق را بازگشایی کردند. اما این ثبات ظاهری بود. آتشی در زیر خاکستر در جریان بود. اقتصاد سوریه در وضعیت بحرانی قرار داشت. تحریم‌های بین‌المللی، فساد گسترده و خرابی‌های ناشی از جنگ زندگی را برای مردم عادی دشوار کرده بود. تحریم‌های آمریکا موسوم به قانون سزار اقتصاد سوریه را فلج کرده بود. بازسازی زیرساخت‌های ویران شده بدون کمک خارجی ناممکن به نظر می‌رسید. فساد گسترده و انحصار اقتصادی در دست نزدیکان حکومت هر گونه بهبود اقتصادی را دشوار می‌کرد. در چنین شرایطی بود که جنگ غزه در اکتبر 2023 آغاز شد. این جنگ که در ادامه به درگیری بین اسرائیل و حزب الله در لبنان کشیده شد، ضربه سنگینی به متحدان منطقه‌ای اسد وارد کرد. جان باختن سید حسن نصرالله و بسیاری از رهبران ارشد حزب الله موازنه قدرت در منطقه را تغییر داد. و سرانجام در بامداد 27 نوامبر 2024 در حالی که جهان چشم به آتش‌بس در مرز لبنان و اسرائیل دوخته بود، هیئت تحریر الشام و متحدانش عملیات خود را آغاز کردند. هیچ کس تصور نمی‌کرد این عملیات در عرض 11 روز تومار حکومت 23 ساله بشار اسد را در هم خواهد پیچید. حمله از حومه حلب آغاز شد. نیروهای مخالف که از ضعف حامیان منطقه‌ای اسد آگاه بودند با سرعتی باور نکردنی پیشروی کردند. نکته حیرت انگیز عدم مقاومت جدی نیروهای دولتی بود. گزارش‌ها حاکی از آن بود که بسیاری از سربازان و افسران ارتش سوریه خسته از سالها جنگ و ناراضی از وضعیت معیشتی خود از جنگیدن خودداری می‌کردند. در روز سوم عملیات حلب سقوط کرد. سقوط دومین شهر بزرگ سوریه ضربه روانی سنگینی به حکومت وارد کرد. روسیه که درگیر جنگ اوکراین بود، تنها به بمباران محدود مواضع مخالفان اکتفا کرد. ایران نیز که از جنگ غزه آسیب دیده بود، نتوانست کمک مؤثری به اسد برساند. 5 روز پس از آغاز عملیات، حما شهری که نماد سرکوب مخالفان در دوران حافظ اسد بود، به دست مخالفان افتاد.
در روزهای پایانی اسد که میدید اوضاع از کنترل خارج شده، خانواده‌اش را به روسیه فرستاد. گزارش‌های خبری حاکی از آن بود که اسما اسد و فرزندانش هفته پیش از سقوط دمشق سوریه را ترک کرده بودند. در شب آخر هواپیمای نظامی ایلیوشین ایل 76 در ساعت 4 صبح از فرودگاه دمشق برخاست. سایت فلایت رادار نشان میداد این هواپیما ابتدا به سمت مناطق ساحلی علوی نشین پرواز کرد، اما ناگهان مسیرش را تغییر داد و پس از پرواز بر فراز حمص از صفحه رادارها ناپدید شد. گزارش‌های تایید نشده حاکی از آن بود که بشار اسد در این پرواز سوریه را ترک کرده است. یک روز بعد رسانه‌های روسی به نقل از منابعی در کرملین گفتند که روسیه به اسد و خانواده‌اش پناهندگی سیاسی داده و او در روسیه حضور دارد. برخی رسانه‌ها از توافق آمریکا، روسیه و ترکیه برای کنار رفتن بشار اسد و سقوط دمشق خبر دادند. صبح 17 آذر 1403 دمشق در تب و تاب تغییر بود. محمد غازی الجلالی نخست وزیر سوریه در مجلس وزرا حضور یافت و آمادگی خود را برای انتقال مسالمت‌آمیز قدرت اعلام کرد. مردم دمشق به خیابان‌ها ریختند. مجسمه‌های حافظ اسد که نیم قرن بر شهر سایه افکنده بود، یکی پس از دیگری سرنگون شدند. ابو محمد الجولانی رهبر هیئت تحریر الشام در پیامی اعلام کرد که مؤسسات دولتی تحت نظارت نخست وزیر باقی خواهند ماند تا به شکل رسمی تحویل داده شوند. او تاکید کرد که نیروهای مخالف حق نزدیک شدن به نهادهای عمومی را ندارند. و این چنین بود که پس از 53 سال حکومت خاندان اسد بر سوریه به پایان رسید. حالا سوریه در آستانه فصلی جدید قرار دارد. کشوری که از جنگ داخلی، ویرانی اقتصادی و تنش‌های فرقه‌ای رنج برده، امیدوار است بتواند مسیر آشتی ملی و بازسازی را در پیش بگیرد. اما این مسیر چالش‌های خود را خواهد داشت. چالش‌هایی که نسل جدید رهبران سوریه باید با آنها دست و پنجه نرم کنند. هیچ بعید نیست سوریه درگیر یک جنگ داخلی دیگر میان گروه‌های پیروز شود و به یک لیبی دیگر در خاورمیانه تبدیل شود. نظر شما درباره بشار اسد و نحوه سقوط او چیست؟ به نظر شما او در تاریخ چگونه به یاد آورده خواهد شد؟ چشم پزشکی که ناخواسته رهبر شد و نتوانست سوریه را متحول کند، یا دیکتاتوری که میراث پدرش را ادامه داد؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برای من بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید و به اشتراک بگذارید. ممنون از اینکه تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید.